موضوع برات معلوم شد جناب عالم، زمانی که موضوع برات معلوم شد که بله از پیغمبر نیت ثابت نشده در زبان، این به طور مثال میگم از صحابه ثابت نشده، از تابعین ثابت نشده، ائمه دین ما هم نگفته، پس این بدعت ما چرا عملی کردیم؟ از این مفاسد بزرگ دیگه پیدا شده. تلاوت قرآن مردم میکنه، قرآن ختم میشه، سجده تلاوت نمیکنه. وقتی سوال میکنی چرا سجده میکنی، میگه نمیکنی، میگه نیتی شاید ندار. در جنازه قطع پایه چپرکت از مرده را گرفته در قبرستان میره، وقتی جنازه استاد میشه برش میگی بیا نماز بخونیم، گفت نیتی شاید ندار. روزه را نمیگیره، نیتی شاید ندار. مردم ایران است که غسل کردن چی رقم نیت بکنیم. عجیب گپ است. تا الحال تو عالم امی ملت خدا نفهموندی که نیت قصد و اراده قلب میگه. بس اگر سجده تلاوت است، اگر نماز است، هر چیزی که است قصد و اراده میکنی بس کفایت میکنه، همین نیت است. تا امروز در چقدر فسادات این امت مبتلا شده، او تو جناب عالم یک روز در منبر به مردم امی گپ واضح نمیکنی. باز چطور میگی که فإن خیر الهدی و این خیر الهدی هدی محمد صلی الله علیه و سلم؟ عالم مسئولیت داری، خو عوام تو هم مسئولیت داری. پشتش بگرد، پشت حق طلب بکو، اساس دین پیدا بکو. کدام راه را برویم؟ راه پیغمبر یا راه کسی دیگری را؟ بعد از او پیغمبر علیه السلام میگه و شر الامور محدثاتها، بدترین کارا او کاری است که در دین نو پیدا شده، خب به نام دین معرفی شده، در دین پیدا شده جدید. معلوم میشه که این در خیر القرون نبوده، پیغمبر علیه السلام انجام نداده، دستور نداده، صحابه کرام نکرده، پیغمبر ترغیب نداده، خب لیکن تو پیدا کرده و به مردم دین معرفی کرده، این را جز دین جور کرده. پیغمبر علیه السلام میگه و شر الامور محدثاتها و کل محدثه بدعه. پیغمبر میگه هر چیزی جدیدی که در دین سند و دلیل نداشته باشه این بدعت است. بدعت هم ایجاد چیزی جدیده میگه. و کل بدعت ضلاله، هر بدعت گمراهی است. در یک روایت نسائی رحمت الله علیه آمده و کل ضلاله فی النار، تمامی گمراهی ها در آتش است. این نتیجه را اگر پیغمبر بیان هم نکنه خود ثابت است. چوبه که در آتش بندازی آتش میسوزانه شو نمیسوزانه. دلالت نتیجهش جهنم است، آتش جهنم است. این حدیث ام المؤمنین مادر مؤمنه عایشه رضی الله عنها که حدیث متفق علیه است، او تشریح میکنه. پیغمبر علیه السلام میگه من احدث فی امرنا هذا، کسی که پیدا میکنه فی امرنا، در دین ما، در نظام ما، هذا که نمید دین است، پیدا میکنه در دین ما. خب گوشتان بگیره، این را کمی تشریح میکنم به خاطر که وقتی که شما میگه به مردم که اینی کار بدعت است، مولا صاحب دیستی میگه این لنگی که در سریت است، این لنگی را پیغمبر نپوشیده بدعت است، این پتو در جانیت است بدعت است، این لاستیکر بدعت است، این فرشه که آوار کرده بدعت است. و جناب عالم سوال بکو که کدام بدعت؟ پیغمبر بدعت فی دین ناروا گفته، گمراهی گفته، در دین بدعت کو. این خود در دین نیست. پتو در دین است، مسئله دین است، لاستیکر مسئله دین است. علما نوشته میکنه که یکی بدعت للدین است، یکی بدعت فی الدین است. پیغمبر صلی الله علیه و سلم بدعت فی الدین گمراهی گفته. در نظام و قانون الله تبارک و تعالی تو چیزی را پیدا کنی به مردم دین معرفی میکنی، یکی بدعت للدین است. فی الدین، دین مقصود است، او للدین وسیله است. یک آدم در نماز جمعه در موتر میه، یک آدم در بایسیکل میه، یک آدم در موتورسیکل میه. این وسیله است برای آمدن. اصل مقصد نماز جمعه است. تنوع یا تغییر در ذرایع و وسایل این پروایی نداره. ما آواز خود توسط لاسپیکر بیرون میکشم، یک ذریعه است، این را ما دین نمیدانیم. پیغمبر که میگه من احدث فی امرنا، فی امرنا فی دیننا، در دین ما. کدام دین؟ در تشریح آیت الیوم اکملت لکم دینکم براتون گفتم. او دین که به پیغمبر علیه السلام به کلمه هازا برش اشاره میکنه. هازا در لغت عربی یک نفر مشخصه که انگشت برش میگیری
اسم اشاره است. با پیغمبر مجموعه دین پیش رویش وجود دارد، در ذهنش است و برش میگه دمی دینی که فی الحال مشهور است، معلوم است، هر کس میدانه در این دین چیزی را پیدا کنه. ما لیس منه، آن چیزی که از دین نیست، سند و دلیل نداره، او چی است؟ فهو رد، او مردود است، او قابل قبول نیست، او پذیرفته نمیشه.